بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. پیش آمده عاشوراست. عاشورا را نه کسی شناخته و نه هم خواهد شناخت. مرحوم آخوند وقتی از دنیا رفت، اون مردی که در دقت نظر حاشیه رسائلش آیتیست و در حاشیه مکاسبش در هر سطری اهل فقه می‌دانند چقدر هنر کرده. با این قدرت فکری وقتی او را مشاهده کردند اهلش، گفت ما تا در دنیا بودیم نفهمیدیم سید الشهدا کیست. وقتی آمدیم به اینجا فهمیدیم او کیست. هنوز باز زوده. آخوند در حیات برزخی دیده او را. اون وقتی شناخته میشه که در حیات اخروی بشر قدم بگذارد، بعد بفهمد او کیست و او چه کرد. کاری که او کرد کاریست که امام حسن بن علی متن کلامش اینه: لا یومک یومک، روزی مثل روز تو نیست. روز جمیع انبیا، روز جمیع اوصیا، روز جمیع اولیا، همه را دید. بعد فرمود لا یومک یومک. او چه کرد؟ به بشریت فهمون اغلا
و اعلا از گوهر حیات انسان گوهری نیست و این گوهر به هر ثمنی سودا بشود خسران است و حسرت. فقط اون کس از حسرت رسته که این عقل الجواهر را معامله نکند الا به یک ثمن و اون ثمن خداست. بدل مهجته فیک. بعد رسید به کجا؟ به جایی که حجت خدا فرمود مداومت کنید بر سوره فجر و الفجر و لیال عشر. اون شبهای 10گانه چیست؟ اون شفع چیست؟ اون وتر چیست؟ اون فجر کدامه؟ اون کسی که فرمود مداومت کنید بر سوره فجر، او دانست که این سوره از کجا شروع می شود به کجا ختم می شود. شروع از فجر و الفجر، ختام یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیه. دیگه کل البیان، هر بیانی گنگه، هر قلمی میشکنه. ارجعی الی ربک راضیة مرضیة. فروخت خودش را به خدا. ماه خداست، ایام خداست. نص قرآن اینه و من احسن قولا ممن دعا الی الله. در این ایام کسانی که اغتنام فرصت کنند و این وقت رو غنیمت بشمرن. ایام عاشورا بهاریست که دلها زنده میشه. بالاترین بهره از فقاهت اینه کسانی که فهمیدن به فقه دین رسیدن از این ایام حد اکثر استفاده را بکنن. این عمر را صرف خدا کنن. اگر بهتر بالاتر از این بود
خدا می فرمود و من احسن قولا ممن دعا الی الله. دعوت کنید مردم را به خدا، به مردم بفهمانید چه بودن، چه شدن، چه خواهند شد. فلینظر الانسان مما خلق. اول خودتون بنگرید، بعد به مردم تذکر بدهید. فلینظر الانسان مما خلق. خلق من ماء دافق یخرج من بین الصلب و الترائب. کیست که انشأکم و صورکم فاحسن صورکم، تا جایی که فرمود ثم انشأناه خلقا آخر فتبارک الله احسن الخالقین. داد اون چرا داد، اما ما جز خسارت هیچ نبردیم، چون این زندگی صرف شد در غیر او. حالا از خواب بیدار شو، راه بسیار دشواره، برگشتنی نیست. دار عمل تمام شد، روزگار جزا رسید، هیچ نیست. فقط مددی لازمه، هم خودتون هم به مردم توصیه کنید، شروع کنید از اول قرآن. حداقل هر روز یک جزء قرآن بخوانید. با کلام الله روح را منور کنید. نوروا بیوتکم به تلاوت القرآن قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین. این خانه دل تاریک را به این چراغ روشن کنید. ولی از اون حدیث صحیح غفلت نکنید. اون قرآن را به امام زمان هدیه کنید تا این هدیه موجب لطف او بشود و عنایت او، مگر به کیمیای نظر او مثل وجود من و تو منقلب بشه. و الا اگر اون اکسیر به این آهن نخورد، قلوبهم کالحجاره بل هی اشد قسوه. این راه اوله. در مجالس محافل احیا کنید امر آل محمد را.
فضیل بن یسار از اعیان اصحابه، بیان ائمه با فقها از روات خیلی قابل دقت و نظره. متن کلام اینه: برنامه همه مجالس عاشورا را این حدیث قرار بدید. متن کلام امام خصوصیتی داره. یا فضیل تجلسون و تحدثون، جلسات دارید؟ این سوال اوله. بعد و تحدثون، اون جلسات را به احادیث ما خواست بفهماند مزین می کنید؟ قال نعم جعلت فداک. قال ان تلك المجالس احبها. خوشا به حال اونها که مجالسشون شد محبوب او. ان تلک المجالس احبها. وقت مردم را به روزنامه ها ضایع و باطل نکنید. به این سیاست بافی ها خودتون و مردم را سودا نکنید. فقط قرآن، روایات اهل بیت عصمت، ان تلک المجالس احبها فاحیوا امرنا. زنده کننده امر ما باشید. حمال زید و عمرو نشید. بدبختی ما اینه. زندگی را به کسی که باید سودا کنیم گم کردیم او را. صدای ما همینه: و یضل الله الظالمین و یفعل الله ما یشاء. مجالس باید مشحون باشد به احیاء امر اهل بیت. یا فضیل فرحم الله، گفتنش سهله، فرحم الله من احیا امرنا. کسی که نفس او عالم امکان را به هم میزنه. یعرف الامام فی العلم و استجابت الدعوه.
همچه کسی به نسبت تحققیه نه ترقبیه نفرمود یرحم الله، بلکه فرمود رحم الله من احیا امرنا. چه گفت؟ رحمتی که او خواست. چه رحمتیه؟ قرآن بخوان تا بفهمی گفته او چه بود. و رحمت ربک خیر مما یجمعون. تجلسون و تحدثون، حدیث کنید، امر ما را احیا کنید. فرحم الله من احیا امرنا. یا فضیل من ذکرنا او ذکرنا عنده فخرج من عینه. چه اندازه؟ به اندازه بال مگسی. همین اندازه اگر چشمش بر متاعب ما تر بشه. غفر الله ذنوبه ولو کانت اکثر من زبد البحر. آیا چه شده که این کلمه رو فرموده؟ آیا چه اتفاق افتاده؟ بشناسید صاحب این ایام را و به مردم بشناساند. چه کسی که تأثیر برای او به قدر بال مگسی اگر چشم تر بشه، تمام گناهان همه آمرزیده میشه. کشف عنی میکنه که کار چه کاری بوده. محمد ابن ابی جریر قمی قال سمعت ابا الحسن الرضا. کلام امام ششم برهانش اینه. قال سمعت ابا الحسن الرضا یقول لأبی من زار الحسین بن علی عارفا بحقه کان من محدث الله فوق عرشه. که بود؟ چه کرد که زائر قبر او میشه طرف سخن با خدا فوق عرش خدا.
ثم قرأ ان المتقین فی جنات و نهر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. رفتن به زیارت او اون قدم را به مقام اندیت ملیک مقتدر میرساند. اگر زائر قبرت یا ابا عبدالله عند ملیک مقتدر، آیا خودت با اون سر بریده کجایی؟ قال قلت لأبي عبد الله ما لمن زار الحسین. قال روایت معتبر به سندی که شیخ انصاری در اعظم مسائل به این سند فتوا میده. ما لمن زار الحسین قال کان کمن زار الله فی عرشه. قال قلت ما لمن زار احدا منکم قال کمن زار رسول الله. دیگه کمیت بیان لگه. کسی که یکی از شما را زیارت کند مقام او چیست؟ فرمود کمن زار رسول الله. اما کسی که حسین را زیارت کند کمن زار الله فی عرشه، کربلای او شد عرش خدا، زیارت او شد زیارت خدا. افسوس که ما نفهمیدیم که بود و چه کرد و اون روز چه شد. این چند کلمه کافیه. همه اهل فضلی شهر نمیخواد. لقد سرع به مسلک اسلام و تعطلت الحدود و الاحکام و اظلمت الایام و انکسفت الشمس و اظلم القمر و احتبس الغیث و المطر. لا اله الا الله و اهتز العرش و السماء و اخشعلت الارض و البطحاء. فجأ بک الرسول
و ادرجت البتول و تاشت العقول. السلام على من طهره الجلیل. السلام على من افتخر به جبرائیل. یا ابا عبدالله تو که هستی، که بودی، چه کردی؟ السلام علی من ناقاه فی المهد میکائیل. السلام علی من انتهک حرمت الاسلام فی اراقت دمه فنزع الرسول الرداء و عزاه بک الملائکة والانبیاء. اون کلمه ای که کمرشکنه اینه. و فجعت فاجعه چیه؟ و فجعت بکه امک و فجعت بکه امک فاطمة الزهرا و اقیمت علیک المآتم فی اعلی علیین. تلتم علیک فیها الحور العین و تبکیک السماوات و سکانها و الجبال و خزانها و السحاب و اخطارها و الارض و قیانها و مکة و بنیانها و الجنان و ولدانها و البیت و المقام و المشعر الحرام. یا صاحب الزمان، یا صاحب الزمان، توی صاحب عزا. و من قتل مظلوما فقد جعلنا لولیه سلطانا. ای ولی خون که گرفت روی دست، گفت بسم الله و بالله و فی سبیل الله و علی ملت رسول الله. بیا بفهمان چه بود، بگو چه شد. اون پیراهن غرق به خون را بر سر دست بلند کن. امسال از عاشورا تا 40 دعای فرج را بخوانید. مردم در مجالس بخوانند. صاحب ادا اوست، او باید بیاید امر او را احیا کند.